علی پسر بچه کنجکاوی که یک شب در حویلی عقب خانهشان در بامیان کنار آتش نشسته بود و بالا نگاه کرد و متوجه آسمان روشن پر از صدها هزار ستاره شد. او به حیرت فرو رفته و با خودش می اندیشید که ستاره ها از نزدیک دارای چه شکلی هستند؟ ستاره ها چگونه می درخشند؟ آیا مانند آتشی که او کنارش نشسته بود با سوختن چوب روشن می شوند یا نیروی دیگری در عقب این زیبایی آسمان وجود دارد؟ برای پاسخ به آنچه که علی در مورد آن بسیار کنجکاو شده بود باید از نزدیکترین ستاره به سیاره ما شروع کنیم. خورشید یکی از میلیاردها ستاره در کهکشان به نام راه شیری است که در آسمان پرزرق و برق از دهکده در بامیان دیده می شود. خورشید همراه با سیاره ما یعنی زمین و سایر سیارات، قمرها، سیارکها و دنباله‌دارها حلقه ای را تشکیل می دهند که به منظومه شمسی معروف است. هر نقطه نورانی که شبها در آسمان می بینیم احتمالاً ستاره است درست مثل ستاره ما، اما در مسافه دهها، صدها و شاید هزاران سال نوری دورتر از ما. با این حال برخی ممکن است بزرگتر، برخی کوچکتر، برخی پیر و در حال مرگ و برخی دیگر جوان و تازه متولد شده باشند. خلاف آنچه که گذشتگان فکر می‌کردند، ستاره‌ها برای روشنی بخشیدن چوب یا زغال سنگ نمی‌سوزانند. در مقابل ستارگان از جمله خورشید گرما، نور و انرژی را از طریق پروسه به نام همجوشی هسته‌ای تولید می‌کنند. همه چیزهایی که در اطراف خود می‌بینیم از انسان گرفته تا درخت، کوه و حتی ستاره‌ها از ذرات کوچک به نام اتم تشکیل شده‌اند. ستارگان در ابتدا از ساده ترین اتم جهان به نام هیدروژن ساخته می شوند. حرارت و فشار فوق العاده بالا در مرکز یک ستاره باعث می شود اتم های هیدروژن با چنان نیروی به یکدیگر برخورد کنند که در نهایت ذوب شده و عنصر جدید به نام هلیوم را ایجاد کنند. این پروسه تا زمان ادامه می یابد که تمام هیدروژن های درون ستاره به هلیوم تبدیل شوند. سپس ستاره هلیوم را به لیتیوم که سومین عنصر جدول تناوبی است تبدیل می کند. سپس لیتیوم با عناصر سنگین‌تر یک جا می شود تا زمانی که آهن حاصل شود. حتی بزرگترین ستارگان می توانند این سلسله را فقط تا ترکیب آهن ادامه دهند و نمی توانند فراتر از آن بروند. در هنگامی که این تغییرات اتفاق می افتد، بخش بزرگ از انرژی نیز به شکل گرما، تشعشع و نور آزاد می شود. بالاخره گرما، تشعشع و نور حاصله از هسته ستاره راه خود را به سطح باز کرده و به فضا میتابند، جایی که در نهایت به چشم ما دیده شده و بر بدن ما میتابد. برخی از ستارگان در یک انفجار قدرتمند به نام ابرنواختر منفجر میشوند، در حالی که برخی دیگر به سادگی بزرگ میشوند و در فضا تبخیر میگردند. مرگ یک ستاره به کتله آن بستگی دارد. نظر به کتله خورشید، این سیاره بیش از 4 میلیارد سال است که می درخشد و تا 4 میلیارد سال آینده نیز سوخت خواهد داشت. پس از آن خورشید بسیار بزرگتر از آنچه که در حال حاضر است گردیده و تبدیل به یک غول سرخ می شود که رفته رفته در فضا منفجر خواهد شد. در پایان چرخه زندگی یک ستاره مانند خورشید ابر زیبا از گازها و مولکولها تشکیل می شود که سحابی یا نیبولا می نامند. اکنون علی مصمم است به این راز هستی بیشتر پی برده و در مورد کارکرد آسمان پرستاره‌ای که در بالای سرش می بیند بیشتر بداند.